حضرت امیر صلوات الله علیه تو اون روایت داره فرمودن من یشتری منی هؤلاء الاعبد، اما نکردن. حق داشتن. بله 14 معصوم علیهم السلام اینا در طول خدای عزوجل مالک هستن، یعنی حق داره، اما نه تو کل عمرشون نکردن. حق داشتن پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله به کسی بگن زنت نیست، طلاق، بدون اینکه اون بخواد. حق اما نکردن. حق داشتن زمین کسی را بگیرن بگن این مال تو نیست، اما نکردن. مثل که خدای عزوجل این حق داره، خدا به این 14 معصوم این حق داده. اعراض و اموال و انفس حق دارن، اما یک بار هم همچی کاری نکردن.